با سلام و درود دوستان عزیز، قسمت دوم راهنمای صعود به نوشاخ را از قازده شروع میکنیم. قازده جایی است که در واقع دروازه نوشاخ است و از این به بعد شما باید باربر یا حمل کننده بار استخدام بکنید یا راهنمای محلی داشته باشید. اینجا ارباب محل باید مراجعه بکنید. بعد از این که البته از کابل و فیض آباد و اشکاشم راهنمایی و مجوزهای اصلی را گرفتیم، ارباب ده باربرای محلی را آورده و برای شما معرفی میکند و نرخ و جزئیات را او مشخص میکند و یک مقدار البته خب 1% خودش هم از مبلغی که شما میدهید را میگیرد. بعد از او شما حرکت میکنید. در مورد بار و نرخش باید کاملا توافقی است، ولی چیزایی وجود دارد، محدودیت های، مثلا بار نمیتونه از 20 الی 22 کیلو بیشتر باشد برای یک نفر و یک مرکب و نرخش هم فرق میکند. مثلا میگم در مجموع بین $50 تا $100 همین حدودا خواهد بود و بستگی به زمانش خواهد بود. کاملا نرخ دلاری هست و شما توجه بکنید که نرخ دلاری هست و جهانی هست و اغلب مشتری اینا توریستا و خارجی هست. بنابراین خست و اینا به خرج ندهید، چون دیگه آلترناتیوی ندارید و خود شما نمیتونید بار را تا بیس کمپ که بین 2 تا 3 روز راه است و حدود 35 تا 40 کیلومتر راه سنگلاخت و سربالایی است تا ارتفاع 4650 متر که یعنی یک کوه هست، نزدیک یک کوههای مثل کوهی بابا و اندازه باید راه بروید. بنابراین حتما باید با مردم محل هماهنگ و نیرو بگیرید و بعد به طرف بالا راه خود ادامه بدین. علاوه بر ارباب نفرای دیگه هم هست. مثلا دوست ما رحیم جان غزل میتونه برای شما کمک بکنه در حمل بار و مخصوصا ایشان چون جوان است میتونه از بیس کمپ به بالا هم با شما صورت که توافق کنید همراهی بکند و بار ببرد و در کوه برود. و همچنین اگر وسایل فنی لازم دارید و مهمانخانه و جای لوکستر لازم دارید، کسی به نام ملنگ دریا که از فاتحین سابق نوشاخ است شرکت دارد و کارهای مختلف را برای شما میتواند انجام بدهد. میتونید ملنگ دریا و رحیم جان غزل را در اینترنت هم پیدا بکنید. بسیار خوب، از این که بگذریم، شما تصاویر از ابتدای دره را در حاشیه تصاویر دیدین و در ابتدای دره که قازده هست ارتفاعش بین 2500 تا 2600 متر است. هوا نسبتا ملایم است، شبش هم کم است و شما سبزه و چمن و آب اینها رو میبینین. ولی شما همین دره رو به طرف جنوب یا به طرف بالا ادامه میدین. همیشه از طرف چپ این دره وقتی بالا میرین حرکت میکنین و هیچ از آب عبور نمیکنین. در کمی بالاتر که میریم دره تنگ میشود، سنگلاختر میشود، ولی کوره راه تا آخر تا بیس کمپ وجود دارد که راه پیاده راه و راه مرکب راه هست. در قسمت های پایین شما جنگلات رو میبینید، درخت های نسبتا خوب را میبینید و بعد بعضی جاها آب از بالا می آید و آبشارهایی را میبینید تا اینکه شما میرسید به یک جایی که به اصطلاح شینیه هست یا دو آبی هست که یک آب از طرف دست چپ میاد به نام آب مندرس یا آب وژاب یا آب سفید، چون این آبش از ارتفاع بالا میاد کف دارد سفید است، و آب دیگه ای که از روبرو میاد و کمی تیره رنگتر است، سیاه رنگتر است که او آب نوشاخ است. این منطقه علاوه بر این وضعیت یک مشکلی، یک چمندی هم هست. در اون چمنی مشکلش این است که اینجا به طرف چپ یا مستقیم راه است به طرف پاکستان، کوتاه است به طرف پاکستان که از گذشته مجاهدین اینجا مین فرش کرده است که اینجا عبور و مرور انجام نشود. بنابراین خیلی باید در این منطقه احتیاط بکنید. مردم محلی سنگچین کرده است و همیشه وقتی میروید از اون راهی که مالرو و پیاده رو هست بروید، از اطراف مراجعه نکنید. بعد از اون تنها جایی که شما از آب عبور میکنید همین وژاب یا آب سفید است. از آب سفید یک پل چوبی هم به هر حال مردم محل در سالهای اخیر وقتی این راه را پاکسازی کردن ساختن، از این پل که رد میشوید او طرفش یک چشمه آب خیلی باصفایی است و همچنین جای جنگل و درخت است. اینجا میتواند اولین کمپ شما باشد.
یعنی بسته به ارتفاعش حدود 3000 است. شما حدود 500 تا 600 متر ارتفاع گرفتین. اگر دیر حرکت کردین و خسته شدین یا مرکب شما بارش سنگین است، میتونید اینجا اولین شب را بگذارین. و ویژگی بعدی این است که بعد از این پول و آب که رد بشین، شما به اولین کوتل برمیخورین. یک کوتل حدود 200 متر تا 300 متر ارتفاع دارد، چندین گولایی دارد و مارپیچ است و زگزاگ است، یک مقدار سخت است. اینجا بر مرکب و به شما اولین فشار وارد خواهد شد و ما شما تقاضایی که داریم هم به بار مرکب و هم به بار باربران کمک کنید تا آنها بتواند به ادامه مسیر با شما همراه باشد و اگر فشار زیاد بیاد ممکنه مرکب چپه شود یا از حال بیفتد و یا باربران دچار مشکل شود. بعد از این کتل که رد میشویم دوباره برمیگردیم به دره اصلی نوشاخ. یک جای است با صفا که درختای پاین یا درختای ارچه دارد. یک جای درختزار خیلی جالب است که بر روی یک دلتای یا واریزه‌ای که از بالا آمده است و آب هم از هر طرف، مخصوصا از طرف چپ میآید، آب جاری. جای بسیار باصفایی است. از این که رد شویم یک دشت سیلابی هست. در کنار اون دشت سیلابی شما حتما میتونید اونجا کمپ روز اول و یا کمپ روز دوم را بزنید و شب بمانید. دلیل دیگهش علاوه بر این که اینجا محل خیلی خوبی است که باد نیست و هموار است، جای خیلی خوبی است، مهمترین دلیلش این است که چوب در محل خیلی فراوان است. اینجا آخرین جایی است که شما چوب دارین و میتونید آتش بیافروزید و غذا تهیه بکنید و غیره. مشکل آبم نیست، آبم از هر طرف است. بسیار خوب. از این که بگذریم به اصطلاح روز دوم و یا روز سوم شروع می شود. کم کم شما با دو پدیده دیگر مواجه میشین. اولش مورنهای یخچالی هست یا واریزه های یخچالی عظیمی که یخچال قازیده یا یخچال نوشاخ با خود آورده است. در مسیر راه عمدتاً به طرف دست راست شما هست و نزدیک آب. و ویژگی دیگه این است که کمی سنگلاخ می شود و شما باید به طرف دست چپ به ارتفاع و دامنه ها بلند شویم به پشت ها. در اولین پشته ای که میرسیم سنگچینه هایی را شما خواهید دید که اینجا مشهور است به کمپ ژاپنی ها که یک کمپ تاریخی است که اولین صعودی که ژاپنی ها در سال 1960 انجام دادن اینجا بیس کمپشون بوده است. بعد از او ادامه میدین، کم کم ارتفاع میگیرد منطقه تا اینکه میرسیم به محلی که به دومین کوتل مشهور است. این دومین کوتل یک مقدار باز سنگلاخت است و مارپیچ است و زیگزاگ دارد، 7-10 تا گلایی دارد. اینجا ارتفاعش نزدیک 4000 متر است و کاملا هم شما و هم مرکب و هم باربران قول معروف دچار مشکل میشوند و خواهش من این است که باز هم کمک بکنید، هم به مرکب ها یک مقدار بار از اونا بردارید و یک مقدار از باربرا کمک کنید تا بتونید از این کوتل موفق بگذرید. ویژگی دیگه این کوتل این است که وقتی از کوتل میخوایم که باز دوباره به یک بغلی هست که از زیر یک سنگریز جایی است که سنگ‌های سفید دارد، سنگ‌های گرانیتی است در ابتدا. این خیلی سخت است، عبور راهی که صاف شده است خیلی بد است و سنگ‌های وحشتناکی دارد که پای شما یا پای مرکب داخل آن میره. زمانی که ما رفتیم مرکب ما اینجا افتاد و نزدیک بود که دره سقوط بکنه و ما بار اون رو پایین کردیم، بارش را خود ما بردیم تا مرکب از این سنگلاخ عبور بکند. و اولین پیشنهاد من این است که شما در ابتدای این مسیر بهتر است بار سنگین را از مرکب ها پایین کنید تا مرکب ها سالم از این مقطع عبور کند. از این مقطعی که عبور کردیم دوباره به رگزارها یا همون برنهای یخچالی سبز رنگ و سیاه رنگ نوشاخ میرسیم که اینا نسبتا نرم و ملایم است، ولی بعض جاها آب که از طرف دره به اصطلاح گنبد سفید میاد، یخچال گنبد سفید، ممکن است کمی آب باشد که از این آب عبور بکنید، چند تا تپه رو رد میکنید، باز به یک جای همواری در کنار چند تا سنگ بزرگ میرسیم که اینجا آثار از کمپ و خیمه‌گاه سابق هست که اینجا مشهور است به کمپ پولندی ها. و زیر اون سنگ و کنار این سنگ ریزا شما آثاری از کانسرو و مواد که اونها در گذشته داشته است از 60-65 سال 50 سال پیش
اونجا خواهید دید. و این کمپ پولندیا و داستان پولندیا هم ماجراهایی دارد که در قسمت بعدی خدمت شما عرض میکنیم. بعد از کمپ پولندیا تا بیس کمپ راه زیادی نیست، ولی یادتون باشه که مردم محلی در اینجا میخوان یک تریک دارن که به همینجا اولین سنگچین پولندیا که رسید میگن به هر حال اینجا آخرین مسیر است و ما دیگه از این بالا نمیریم، مرکبای ما دیگه نمیره و این بیس کمپ است و شما نباید اینو باور بکنید. از ابتدا باید قرارداد بکنید که تا بیس کمپ اصلی که کوه نوشاخ دیده میشه من شما رو برساند، که از این کمپ پولندیا تا بیس کمپ اصلی نزدیک زیاد نیست، 2 کیلومتر، ولی مقدار ولی ارتفاع بلند است، 4500 تا 4600 متر و حمل بار برای شما سنگینی خواهد کرد. ولی کل منطقه از کمپ پولندیا تا بیس کمپ و یک کمی بالاتر کلا محل کمپ‌ها و جای بسیار خوبی است، ولی محل کمپ اصلی جایی است که شما ریج نوشاخ و کم بالاتر که برین قله نوشاخ را خواهید دید. بسیار خوب. در بیس کمپ اگر بعد از ظهر رسیدین به هر حال باید شب آنجا بمانین و روز بعد یا بالا میروین و یا به هر حال پایین. حداقل یک شب ما مطمئنیم که در بیس کمپ استراحت خواهید کرد. بعد از بیس کمپ حالا اگر شما به عنوان یک گردشگر ساده و معمولی میخواین تا اینجا بیاین، همین یک شب و بازدید از بیس کمپ برای شما کفایت خواهد کرد و یک کمی در اطراف مراجعه کرده و مثلا یخچال ها رو بازدید میکنین اینا و بعد میتونین برگردین به طرف قازیده و ادامه واخان یا جاهای دیگه بروید. ولی اگر کوهنورد هستین دیگه بعدش باید 2 تا 3 هفته دیگه ریج اصلی نوشاخ را ادامه بدین تا موفق شوین به قله برسین و از اونجا برگردین، که البته کار آسان نیست. آمار نشان میدهد که تقریبا کمتر از نصف افراد، تقریبا 20% یا الی 25% بیشتر کوهنوردایی که به نوشاخ مراجعه کردن بیشتر از اونها موفق نشده است که به قله برسند، چون بسیار طولانی و سخت است و نیاز به آمادگی و امکانات و مهارت و از تجربه تقریبا میشود گفت که یک کوه 8000 لازم است، یعنی 3 هفته تا 1 ماه لازم است که شما در این منطقه باشید. نکته دیگه این است که اگر میخواین از یخچال‌ها بازدید کنید باید خیلی احتیاط بکنید، باید وسایل فنی داشته باشین، کرامپون داشته باشین، کلنگ داشته باشین و مخصوصا تناب داشته باشین، چون این یخچال‌ها 2 ویژگی دارد. اول اینکه در تابستان در حال ریزش است، ممکن است شما زیر یخچال شوین و اولین تلفاتی که کوه نوشاخ داشته چند نفر بلغاری به هر حال زیر یخچال درگذشتن. دومین ویژگیش این است که دارای شکاف‌های عظیمی است به نام کریوس که شما ممکن است وارد از اینها شوید و یا به داخل اینها بیفتین اگر امکانات نداشته باشین و اگر تنها باشین راه نجاتی ندارین، چون اینها ممکنه 10 متر بیشتر باشه ارتفاعش و از اون شکاف نمیتونین بیرون بیاین. بنابراین حتما تناب داشته باشین و همراه داشته باشین، با احتیاط از این یخچال ها بازدید بکنید. من خودم یک بار یک پایم با هم داخل یکی از این شکاف ها رفت و خوش شانس بودم که با هر دو پا نرفتم و موفق شدم که از اون شکاف برایم. به هر حال اگر که کوهنورد هستین خب قسمت بعدی رو ببینیم که جزئیات بیشتر و تاریخچه و غیره و ذالک دارد، ولی و جزئیات مسیر را بعد از بیس کمپ، کمپ 1 و 2 و 3 و 4 و تا قله را با تفصیل با عکس و ویدیو خدمت شما تقدیم خواهم کرد. ولی اگر کوهنورد نیستین و میخواین از بیس کمپ و از اون یخچالا برگردین، به هر حال یک مرور خیلی ساده از این مسیر ریج به اصطلاح شمال غربی نوشاخ تا قله و بازگشتش از طرف راست از خاک پاکستان و یخچال‌های بالایی قازیده و نوشاخ خدمت شما تقدیم میکنیم تا بیس کمپ و بعد که برای شما یک ویو و یک تجربه خیلی ساده از کوه نوشاخ را داشته باشید. بنابراین در این قسمت برنامه رو همینجا ختم میکنیم و توجه شما عزیزان رو جلب میکنیم. اگر علاقمند هستین و اگر میخواین با تاریخچه و جزئیات بیشتر آشنا بشین قسمت بعدی را ببینید. به هر حال نوشاخ چون بلندترین کوه افغانستان است، دارای تاریخچه و دارای سابقه و
جزئیات و خطرات و مشکلات و تاریخ‌های عجیب و غریبی زیادی است که بعضی از آنها را در قسمت بعدی من خدمت علاقمندان تقدیم خواهم کرد.